یکی از نشونه های دوست داشتن الله سبحانه و تعالی اینه که در تاریکی شب باهاش خلوت کنی و همیشه مداوم در حال ذکر و یاد او باشی. کسی که واقعا الله سبحانه و تعالی رو دوست داشته باشه از سجده کردن براش خسته نمیشه، از حرف زدن باش خسته نمیشه، فقط به او توکل میکنه، فقط به او امید داره. اصلا هیچ چیزی برای این قلب عزیزتر و لذت بخشتر از ذکر و یاد او نیست. این قلب برای ذکر و یاد الله سبحانه و تعالی آفریده شده. وقتی الله سبحانه و تعالی رو دوست داشته باشی، او بیشتر از هر کسی، بیشتر از پدر و مادر دوست خواهد داشت. وقتی الله سبحانه و تعالی رو دوست داشته باشی، به طرف گناه نمیری و این قلب با غفلت و گناه از بین میمیره و فقط با ذکر و یاد او زنده میمونه و زنده خواهد شد.